سلام بچه‌ها، من میسا هستم و خوش اومدین به یک درس دیگه از پلیلیست جدیدمون که توی این درس در ادامه مبحث گرامر حال ساده یا سیمپل پرزنت در زبان انگلیسی میخوایم با همدیگه یاد بگیریم که چجوری اس سوم شخص به افعال انگلیسی اضافه بکنیم. تا آخر این درس همراه من باشین. مرسی از اینکه امروز هم برای چند دقیقه قرار همراهمون باشین. بچه‌ها تو درس قبلی ما در رابطه با زمان حال ساده صحبت کردیم، گفتیم چی هستش، کاربردش چیه و چجوری میتونیم از این زمان استفاده بکنیم که جملات پرکاربرد بسازیم، جملاتی که در روز استفاده میشه. مرسی از اینکه امروز هم برای چند دقیقه برای خودتون و زمانتون ارزش قائل شدین و دارین یه درس جدیدی رو یاد میگیرین که توی این درس در ادامه دروس قبلیمون در رابطه با حال ساده میخوایم با هم دیگه یاد بگیریم چجوری میتونم اس سوم شخص به افعالمون اضافه کنم. از اون مهمتر ما با هم دیگه یاد میگیریم که این اس پرونانسیشنش تو حالتهای مختلف چجوریه، چون اگر یادتون باشه یه سری جاها صدای س میداد، یه سری جاها صدای ز میداد، یه سری جاها هم صدای از میداد. امروز همه اینا رو با هم دیگه یاد میگیریم. قبل از اینکه درس رو شروع بکنیم، عکس تخته داخل تلگرام هست. اولین کامنت پین شده روش کلیک بکنین، رو لینکش وارد تلگرام میشین. عکس رو میتونین دانلود بکنین، تمریناتش هم میتونین از اونجا دانلود بکنین. مطمئن بشین تو تلگرام عضو هستین، چرا که جدیدترین اخبار و آپدیت هایی که انجام میشه رو اونجا بهتون میگیم. و اینکه توی چنل هم سابسکرایب بکنین، تو اینستاگرام هم ما رو دنبال کنین. بریم سراغ قوانین اسم. این ور تخت من بچه‌ها بهتون یاد میدم که چجوری اس رو به افعالمون اضافه کنیم. این ور با هم دیگه پرونانسیشنش رو یاد میگیریم. بیایم سراغ adding the third person s، اضافه کردن اس سوم شخص. The third person s، اس سوم شخص. Most verbs just add s to the end of the verb. Okay؟ خیلی از افعال بچه‌ها فقط من یک اس بدون هیچ تغییری به فعلم اضافه میکنم. For example, speak, speaks, play, plays, give, gives. میبینین اینجا هیچ اتفاقی برای فعل نیفتاده، هیچ چیزی رو تغییر ندادم، فقط یه اس اضافه کردم. Verbs ending in double s, x, ch, sh or o. افعالی که آخرشون به double s یا x یا ch, sh یا o ختم میشه، برای اضافه کردن اس سوم شخص به جای اینکه اس خالی اضافه بکنم es اضافه میکنم. مثلا kiss double s، kisses kisses. میبینین به جای s es اضافه کردم. fix fixes es. watch ch watches. wash sh washes. go o goes. چرا ای اضافه میکنم؟ به خاطر اینکه بچه اگر من فعل رو اینجوری بنویسم make sense نمیکنه. اینو اگر اینجوری بنویسم fixes، میبینی انگار یه چیزی اینجا کمه، نمیتونم درست تلفظش کنم. اگه اینو اینجوری بنویسم watches، میبینی انگار درست نمیچرخه تو زبانم. همینطور برای washes، همینطور واسه goes، میبینی انگار پرونانسیشن توی زبان درست نمیچرخه. به همین علت به جای اینکه اس خالی اضافه کنم es اضافه میکنم. اوکی؟ اینا رو پاک بکنم. So kiss double s kisses, fix x, fixes, watch ch, watches, wash sh, washes, go o goes. Verbs ending in consonant plus y. افعالی که به y ختم میشن ولی قبلش کانسوننت داریم. بچه ها a, e, i, o, u, y جزء vowel sound های ما هستن. هر چیزی غیر از a, e, i, o, u, y باشه میشه کانسوننت. مثل چی؟ مثل b، مثل c، مثل r، مثل نمیدونم m، n، همه اینا میشه کانسوننت ها. مثلا carry میبینین به y ختم شده، قبلش کانسوننت دارم. r جزء کانسوننت ساوند هم هستش. وقتی میخوام s رو اضافه کنم y حذف میشه، تبدیل به i میشه و بعدش es رو اضافه میکنم. So carry carries, hurry hurries, study studies. y consonant y consonant. پس تو این حالت y حذف میشه و به جاش
IES اضافه میکنم. مثلا ورب پلی رو ببینیم بچه ها. پلی به Y ختم شده ولی قبلش کانسوننت ندارم، قبلش A دارم. A جزء واول ساوند های من هستش. واسه همین وقتی میخوام S رو اضافه کنم هیچ تغییری به وجود نمیاد. plays فقط S رو اضافه میکنم. ولی اگر قبل از Y کانسوننت باشه مثل R، مثل D، مثل هر چیز دیگه ای به جز واول ساوند ها IES. اوکی؟ پس بیشتر افعال فقط یه اس میگیرن. اگر به این حروف ختم بشن ES میگیرن و اگر که consonant plus Y باشه Y حذف میشه IES. این تمام چیزی که باید در رابطه با اضافه کردن S یاد میگرفتین. حالا از اون مهمتر pronunciation هستش. خب نکته بچه ها S میتونه به یک verb ختم بشه که میشه S سوم شخص یا the third person S. S همچنان میتونه به اسم یعنی ناون ها مثل book، مثل marker، مثل t-shirt، مثل blouse، مثل watch اینا اضافه بشه. اوکی؟ پس اس هم میتونه به فعل اضافه بشه. اگه به فعل اضافه بشه بهش میگم اس سوم شخص، یا میتونه به اسم ها، ناون ها اضافه بشه که تو اون حالت اسم مفرد رو تبدیل به جمع میکنه. اس جمع بهش میگم. اوکی؟ توی همه این حالت ها نه فقط verb، من میخوام یاد بگم آقا pronunciation S چیه. So pronunciation of the words ending in S. pronunciation لغت هایی که انتهاش به اس ختم میشه که یا میتونه verb باشه یا میتونه noun باشه. خب بچه کلن 3 تا sound داره، 3 تا صدا داره، یا از، یا یا ز. اوکی؟ اون لغت ها که میتونه فعل باشه یا میتونه اسم باشه، اگر میبینی اون صدا یا اون حرفی که بهش ختم میشه رو من اینجا براتون با آبی نوشتم. خب دقت کنید ببینین races، race، races، از، bus، s، buses، box، boxes، prize، prizes، kiss، kisses، watch، watches، dish، dishes، change، changes. So race، races, bus، buses, box، boxes, prize، prizes, kiss، kisses, watch، watches، dish، dishes، change، changes. Okay? پس C S X Z double S C H S H J. Okay? Perfect. اگر که به این حروف یا صداها ختم بشه صدای س میده. sleep، sleeps، book، book، books، hat، hats، cliff، cliffs، laugh، laughs، graph، graphs. اوکی؟ و صدای ز، crab، crabs، word، words، bag، bags، fan، fans، dream، dreams، fall، falls، sing، sings، wear، wears، glove، gloves. اوکی؟ یه دور دیگه با هم ببینیم. races، buses، boxes، prizes، kisses، watches، dishes، changes، sleeps، books، hats، cliffs، laughs، graphs. crabs، words، bags، fans، dreams، falls، sings، wears، gloves. حالا words ending in a vowel sound، لغت هایی که به یک vowel sound ختم میشن. A، E، I، O، U، Y. play صدای ز، plays vowel sound. see، E، vowel sound. sees. try، tries. follow،
O follows. Country, countries. Continue, continues. Use. اوکی؟ این از این. پس این تمام اون قاعده ای که شما برای پرونانسیشن اس احتیاج دارید. چه اس جمع باشه، چه اس سوم شخص باشه که به افعال ختم میشه. پس از این ور استفاده بکنین برای اضافه کردن اس به افعال، از این ور تخت استفاده بکنین برای اینکه ببینید این اس که اضافه شده چجوری تلفظ میشه. اینم از درس کوتاه امروز. امیدوارم که لذت برده باشین. بچه برای تمرین اگه یادتون باشه تو درس قبلی من یک لیستی از افعال پرکاربرد رو براتون گذاشته بودم. میتونین این کار بکنین، همون لیست رو بردارین و سعی کنین که تمام افعالش رو به سوم شخص تبدیل کنین. مثلا I play, he plays, they study, he studies. اوکی؟ پس اون افعال رو بردارین، یه ستون این ورش درست بکنین و سعی کنین که اس سوم شخص رو بهش اضافه کنیم، ببینیم که اس خالی میگیره، es میگیره یا ies میگیره و همچنین at the same time سعی کنیم پرونانسیشنش هم تمرین بکنیم. مرسی از اینکه تا آخر این درس همراه من بودین. مرسی از اینکه امروز در کنار هزاران کار بیهوده‌ای که میتونستین انجام بدین، مثلا تو سوشال مدیا گشتن و وقتتون رو الکی تلف کردن، تصمیم گرفتین که برای خودتون، اهدافتون و وقتتون ارزش قائل بشین و یه ویدیویی رو نگاه کنین که قطعاً یک قدم شما رو به هدفتون نزدیکتر میکنه. و اینم بهتون بگم دم کسایی که تا آخر ویدیوها میان گرم، به خاطر اینکه خیلی‌ها وقتی ویدیو رو پلی میکنن تا انتها نمیان و میذارن میره. شما جزء اون معدود افرادی هستین که تا انتهای ویدیو اومدین، پس به خودتون افتخار بکنین. این یعنی چی؟ این یعنی دیسیپلین. این یعنی چی؟ این یعنی کانسیستنسی. من بهتون افتخار میکنم. دوستتون دارم. مطمئن باشین که این ویدیو رو لایک کنین، برام کامنت بذارین، به دوستان خودتون با دوستان خودتون به اشتراک بذارین. این پلیلیست هنوز جدیده و من بهتون قول دادم که میخوام این درس‌ها رو به ترتیب ببرم جلو برای کسایی که گیجن، گنگن، نمیدونن از کجا شروع کنن و یک مسیر راه خوبی میخوان. پس این ویدیو رو، پلیلیست رو حتما با دوستانتون به اشتراک بذارین، به اونها هم بگین که بیان، دعوت بکنینشون به کانال، از این پلیلیست استفاده بکنن تا اون هم بتونن زبانشون رو تقویت بکنن. تا یک ویدیو دیگه. love you guys so much. take care. see you soon and bye bye.